سلام به دوستای عزیزم. مسیر همون مقصده. این نکته خیلی حائز اهمیته. به دلیل اینکه همیشه به ما گفتن که اهدافی رو تعیین کنین، بعد کارهایی رو که برای رسیدن به اون اهداف هست رو دوباره برای خودتون برنامه‌ریزی کنین و وقتی برسین به اون هدف حالتون خوب میشه، رضایت بالا از زندگی دارین و خوشحال میشین. در صورتی که ما اگر که یه ذره خودمون رو از گذشتمون فالو کرده باشیم، متوجه میشیم که بیشترین لحظات زندگی ما در طی مسیر هستش. یعنی مسیر بیشترین وقتیه که از عمر ما داره میگیره. بنابراین اگر قراره من به یه هدفی برسم و پشت اون هدف قراره چه حسایی رو تجربه کنم رو بیارم در طی مسیر، همون حسها رو از جنبه‌های دیگه زندگیم تجربه کنم، بنابراین برد با منه. هم از مسیر لذت بردم و هم زمانی که به اون هدف میرسم، احساسی رو که قراره پشت رسیدن به اون هدف تجربه کنم هم برام آشناتر و نزدیکتر هستن. بنابراین مسیر رو مقصد بدونین، از مسیر لذت ببرین، حالا چه برسین به اون هدف و یا چه نرسین. فقط مسیر بیشترین لحظات و بیشترین تایم عمر ما رو در خودش گرفته. بنابراین بهترین کار اینه که ما مسیر رو مقصد بدونیم.